های پاک سبحان که اصحاب آفریدن این گونه انسان. خدای پاک سبحان که اصحاب آفریدن این گونه انسان. به نام خداوند آگاهی و دانی. مهمانان عزیز، بزرگان، شخصیت‌های علمی، فرهنگی و سیاسی که در مراسم افتتاحیه مرکز آموزشی نیتیفای که مرکز آموزشی علوم دیجیتالی و تکنولوژی نوین است تشریف آورده. از حضور صمیمانه یک بار شما جهان سپاس و شکران. برنامه امروزی خویش را با قرائت آیات کلام الله مجید توسط قاری محترم محمد یاسین رستگار آغاز می‌نماییم. تا تشریف آوری ایشان صلوات را مرحمت فرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ما شاء الله ما شاء الله دعاء جميل ما شاء الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم مهمان عزیز بالخصوص جناب آقای گلزار عزیز استادان محترم مستفیدان و صدر قومی تمامی مردم هزارکم خوش آمدید میگم صاحب ذات خوش آمدید زحمت کشید تشریف آوردید سربایسی از مکرد توسط استاد طاهر روشنی تشریف میشن صرفا همه که تشریف آوردید اینجا جهت حمایت از ما و به خاطر فهمیدن ایجاد از این مرکز بزرگ تکنولوژی نوین میخواستم بگم که ایجاد از هدف از ایجاد تشکیل تأسیس این مرکزی است که بتونیم برای جوانان هزارکم برای جوانان هزاره خدمت کنیم و این تکنولوژی نوین که داره برای تمامی جوانان برای تمامی کسانی که شامل تکنولوژی هستند برشان معرفی کنیم و آموزش بدیم و یک زمینه کار برای تمامی جوانانی که بیکار هستند یک زمینه کار از طریق تکنولوژی برایشان ایجاد کنیم تا تمامی جوانانی که بیکار هستند و زمینه کار فیزیکی برشان مساعد نیستند ما برشان یک زمینه کار مساعد کنیم یک خدمتی کرده بتوانیم به جامعه و جوانان میخواد خدمت کرده بتانیم. امیدوار هستم که تمامی جوانان هزاره بتونن که یک روز یک جایگاهی برسن و بتونن شامل از این تکنولوژیشان داخل تکنولوژیشان از تکنولوژی ها استفاده خوب کنن انشاءالله. بازم خوش آمدین بسیار زیاد خوش آمدین. که مرکز آموزشی نیتفای صمیمانه دعوت به عمل می‌آورم که در جایگاه تشریف آورده و سخنانشان را ایراد فرمایند. السلام علیکم. استماع اول مهمان گرامی جناب قاضات و دیگر پیش‌رویدان و استادان گرامی را به این روزنامه
برنامه افتتاحیه نیتیفای کامپیوتر لب خوش آمدید میگم. بسیار زیاد خوش آمدید. هدف از نیتیفای کامپیوتر لب این است که یک سیستمی جدید را در جامعه introduce کرد. یعنی کارهای فیزیکی امکان داره که روز به روز کم شده و ما یک زمینه را مساعد کنید از این جای و هدف از ما از ایجاد از این جای این است که ما یک روز ببینیم که امی جوامعی که بیکار هستند فیزیکال کار میخواه، یعنی با موجودیت خودش توانایی از خود کار میخواه کنه کار نیه ممکنه برایش اونا میکنه رای آنلاین و رای تکنولوژی را اختیار کنه رای درآمد بیشتر. خب زیاد وقت شما ما انگلیزان بخشی سرویسیس و چی خدمات رو در اینجا ارائه می انشاءالله خلاصه برای شما بگم. در این کامپیوتر لب انشاءالله ما یک سیستمی جدید یعنی کسانی که یک بخشی از کامپیوتر و هر برنامه کامپیوتر شده میتونه که شروع کنه یاد بگیره و ما تازه دوره همراهی میکنیم اینجا که اونا خود چیز سر پای خود احسان شده و از طریق آنلاین و کامپیوتر درآمدی آنلاینی پیدا کنه، یعنی رای درآمد دیجیتالی را پیدا کنه. دیگه خودشون شاهد هستن که روز به روز تکنولوژی پیشرفته رهیه و ما از هر نگاه از کامپیوتر گرفته تا خیلی چیزایی که شاید ممکن زیاد پس باشیم از چیزا، لیکن داخل کامپیوتر که پایی خیلی چیزایی مثل یک دنیای وسیع است داخل اینترنت که ما انشاءالله در این کامپیوتر لب را کور کردیم و خاص امور افرایی که بیکار است و جوانان همین نسل جوان که بیکار است و دنبال کار است ما اونا تشویق کنیم که در بخش کامپیوتر باید و هنر دیجیتالی یاد بگیره و از خود کو راحت میتونید در بخش در طریق خیلی آسان و ساده درآمد آنلاینی یعنی دیجیتالی داشته باشه. دیگه بازم بسیار زیاد خوش آمدید، صفا آوردید تا میشه زیاد وقت چه نمیگیرم دیگه. بسیار زیاد تشکر، زنده باشید. فراوان از جناب استاد محترم و اینک از استاد نصرالله فرهنگ دعوت می‌نمایم تا صحبت‌هایشان را ایراد فرمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني ليفقهوا قولي. در قدم نخست افتتاح مرکز آموزشی تکنولوژی نوین را خدمت مسئولین محترم مرکز جناب استاد جاوید هزاره و همچنان استاد جاوید و همینطور برای مردمی که در این منطقه زندگی میکنند تبریک و شادباش عرض می‌کنم. براستی در زمانه ما و در دنیای نو ما با فناوری نوین و دانش نوین برخورد میکنیم و جهان به سوی یک راهی بسیار پرپیچ‌خند و با سرعت بالا متأثر از تکنولوژی نوین است در حرکت است. بعضی مؤسسات و مراکزی که در رابطه با شغل‌های پرکاربرد دنیا نظریات را در طول سالها ارائه می‌کنند. با وجود آمدن تکنولوژی نوین در بخش‌های مختلف از جمله مثلا ما می‌تونیم AI یا Artificial Intelligence هوش مصنوعی اونایی برآورد کرده که شاید تا سال 2030 70% شغل‌های فعلی از بین برد، یعنی 70% مردم شاید بیکار شد
که یک برآورد بسیار خطرناک و هشدار دهنده است. اما از سوی دیگر با ایجاد تکنولوژی نوین و سرعتی که در پیشرفت جهان وجود دارد، مراکز دیگری در این رابطه نظریه ارائه کردند که تنها در سال 2020 ما 20% شغل جدید ایجاد شده در یک سال. اگر ما تا 2030 70% شغلای کهنه را از دست میدیم، از این طرف با تکنولوژی نوین ما شغلای جدید ایجاد میشه که باز نگرانی بسیار وجود ندارد. اما مهم کجایه؟ مهم ایه که باید نیروی کار امروز ما مجهز شود با فناوری، با دانش نوین، مجهز شود با آموزش تکنولوژی نوین. امروز شما که در این مرکز از اقشار مختلف، از علما، اساتید، شخصیت‌های سیاسی و بزرگان و جوانانی که حضور دارید، من با شناختی که از این دو بزرگوار مسئولین این مرکز دارم، هم جناب استاد ساحل که یک تجربه بسیار خوبی در عرصه آموزش کامپیوتر و دانش دیجیتالی دارد که تجربه بالایی دارد و دست بالایی در عرصه دارد، و همچنان جناب استاد جاوید هزاره که جوان فعالی است در عرصه مدیریت همچنین مراکز. من امیدوار شدم که انشاءالله با او لیستی که اینا ارائه داده بودن در بخش آموزش هایشان، در بخش آموزش کامپیوتر که بخش های مختلف اینا مثلا تقریبا پوشش میده، پروگرامینگ است، دیزاینینگ است و وب دیزاینینگ است و همچنان تریدینگ و شاپینگ، مارکتینگ یا آنلاین مارکتینگ که اینا گپای بسیار جدید هست. من پارسال با بعض از دوستا و جوانایی که در عرصه سنترها و مراکز آموزشی فعال بودم صحبتی که داشتم و با آنها تأکیدی که داشتیم از بعض شخصیت‌ها، تقاضایی که داشتیم که شما کوشش کنید یک سلسله مراکزی در هزارچه ایجاد شود که مراکز بتوانند جوانای ما را با بازار نوین تکنولوژی لااقل آشنا بسازند. هزارها الحمدلله از لحاظ استعداد و ظرفیت ذهنی فوق‌العاده هستند. شک وجود نداره که بچه هزاره، دختر هزاره وارد یک عرصه نوینی بشود، امکانات باشه ولی اینا از او استفاده نکنند. اما در هزارچه ما کمبود داشتیم این بخش. در طول یک سال بعض مراکز الحمدلله ایجاد شده که واقعا امیدوار کننده و این مرکز امروزی هم که ما انشاءالله تا دقایق بعد شاهد بهره برداری و افتتاحش خواهیم بود. با اون لیستی که اینا ارائه کرده و اساتید را که اینا قراره در اینجا استخدام بکنن و شناختی که من از اونا دارم، انشاءالله اینا در عرصه آموزش تکنولوژی نوین گام بسیار بلندی را برای جوانان این منطقه برخواهند داشت. و من از این جهت از دوستا خواهش میکنم که این دو عزیز ما را تشویق کنند و حمایت کنند که تشویق خودتان میفهمید. و امروز اهمیت تکنولوژی نوین چیه؟ تکنولوژی نوین در زندگی انسانها در همه بخشهایش نفوذ کرده و دارد مدیریت میکنه. مثلا هوش مصنوعی یا AI، روباتیک و دنیا دارد، زندگی انسانها دارد به سوی اتوماسیون پیش میرد. ما بخواهیم نخواهیم
بانکداری، در عرصه اقتصاد. کسی که بخواهد در اقتصاد امروز نقش داشته باشد و بزنس داشته باشد، تجارتی داشته باشد، باید از فناوری نوین، از کامپیوتر یک چیزی سر در بیارد، بفهمد. پس توصیه ما و همه شما پدران برادرانیه که در قسمت آموزش فرزندانتان با تکنولوژی نوین و برنامه‌های کامپیوتری به توجهی نکنید. برآوردی که بعضی مراکز امروز کرده است، اونها به این نتیجه رسیده که در عصر کنونی کسی که کامپیوتر بلد نباشه، ولو تحصیلاتش هر چقدر بالا باشه، در هر بخشی که باشه مهم نیست. علوم سیاسی باشه، در بخش قضا و حقوق باشه، در بخش انجینری باشه، در بخش طب باشه، در بخش اقتصاد باشد، هر بخشی که باشد، اگر یک متخصص با فناوری نوین آشنایی و بلدیت نداشته باشد، از نظر برآوردهای مراکزی که برآورد به اصطلاح علمی دارند، این میگه که آدم‌ها با اون مدارک بالایی که لیسانس باشه، ماستر باشه یا حتی پی‌اچ‌دی باشه، اونا بی‌سواد گفته میشه. دنیای امروز دنیای تکنولوژیه. ناخودآگاه ما در دام تکنولوژی گرفتاریم. در جیب هر کدام شما یک اسمارت فون یا یک تلفن پیشرفته وجود دارد، درسته؟ شما باید بلد باشید که چرا لااقل حتی یک کال کردن یا زنگ زدن از اون بلد باشید. بعضی چیزها تکنولوژی چنان در زندگی رسوخ کرده که ما ناخودآگاه یاد میگیریم. نیاز به صنف رفتن هم نیست. ولی اگر ما بخواهیم مثلا در عرصه اقتصادی که امروز بیشتر جناب استاد ساحل گفتن، اگر بخواهیم وارد بازار کار شویم، تجارت آنلاین، ارز دیجیتالی و بانکداری نوین، کمیونیکیشن یا ارتباطات جدیدی، تجارت مربوط به چیه؟ به تکنولوژی. پس در حقیقت من به این باورم و این گپ رو میگم که آموزش و یادگیری تکنولوژی نوین به عنوان یک وجبه امروز شمرده میشه. حتی در مسائل مذهبی مباحث و تحقیقاتی که در رابطه با ادیان و مذاهب گرفته میشه، دیالوگ های بین مذاهبی که امروز صورت میگیره، تقریبا همین کلاب هاوس هایی که صورت میگیره یا در ایکس مثلا شما برنامه هایی را که میبینید یا امو رومینگ کالینگ هایی که صورت میگیرن، یعنی بین اگر یک عالم دینی بلد نباشه که چطور میتونه در این بحث ها بحث شود، او آدم بی‌سواد گفته میشه دیگه. او اگر در کنج خانه خود 10 جلد کتاب هم که نوشته کنن، کتاب از اون کس امروز سواد حساب نمیکنه. اگر شما میخواهید که امو داده های ذهنی، ظرفیت های فکری تانه برای دنیا، برای جامعه ارائه کنید، باید مجهز با تکنولوژی نوین شد. یک امر اجتناب ناپذیر شده است. دوستان در برنامه‌ای که گفتم در بخش آموزش کامپیوتر مثلا برنامه‌های آفیس و پکیج گرافیک دیزاین که در بازار کار به خاطر دیزاین کارهای گرافیکی امروز پولهای زیادی وجود داره، اما به شکل هر کس نمیتونه، باید بلد باشی. کارهای آنلاین، نفر در آمریکا نیاز به ویزای مثلا در یک بخش تجارتی داره، فرض میکنید یک تبلیغات، یک اعلانات یک شرکت مثلا تویوتا، او ادورتایزر یا اعلانات تجارتی خود در وبسایت خود نشر میکنه که ما این یک صفحه تبلیغاتی میخوایم جور کنیم. یک کسی که از گرافیک دیزاین سر در میاره و یک متخصص باشه،
برای از اون مهم نیه که تو افغانی، پاکستانی، مثلا آمریکایی، کجایی کسی که کار خوب ارائه میده اون میپذیره و پولی گزافر هم برایشی پرداخت میکنن. پس این نیاز به چی داره؟ نیاز به یادگیری داره، نیاز به هزینه داره، هزینه زمان، هزینه اقتصادی. خیر است برای بچه خود 75 و 25 میگیری، یک 5000 دیگه هم برش میتونی که بچه برو در کالانی سنتر یعنی بخش یاد بگیری. پس اگر میخواین وارد بازار کار دنیای نو بشویم و به عنوان یک شخص تاثیرگذار در هر رشته‌ای که هستید باشید، باید با تکنولوژی چی مجهز شدید، برید یاد بگیرید در هر سطحی که هستید، خصوصا فرزندانتون، جوانانتون. آنلاین مارکتینگ مثلا امروز شرکت‌های بزرگ دنیا مثل آمازون و علی بابا و ایبی و شرکت‌های دیگه وجود دارد، روزانه بالای 70 میلیون ترانسپشن داریم. 70 میلیون، شاید بیشتر، حتی بعضش در مرز 150 میلیون در روز میرسه. وقتی کامرا را آدم نگاه میکنه اینا در روز این قدر معامله داره، فکر که اگر نیم دلار اینا فایده کنه، اگر 150 معامله داشته باشه در روز چقدر درآمد داره؟ این متأثر از چی است؟ تکنولوژیه. این نیاز به سخت کوشی یا به قول انگلیسی ها هارد ورکینگ داره. راحت نمیشه که تو در خانه خلق کنی یاد بگیری، نه، باید وقت بگذارید، تلاش بکنید. شما برین زندگی ایلان ماسک که امروز تاثیرگذاریش یک شخص اندازه یک ابرقدرت دنیا تاثیر داره. ایلان ماسک در مسائل اقتصادی، حتی در مسائل سیاسی، امروز یک توییت 3-4 کلمه ایلان ماسک در اکس و یا در پلتفرم های دیگر وقتی که یک نوشته کوتاه میکنه، حتی در مسائل سیاسی اقتصادی خوبان روی نرخ دلار و روی بازار بورس دنیا تاثیر داره. یک شخص او خادم الهی نبوده، نه، زحمت کشیده، در وقتش هزینه داده، امیالم با اونمو سرمایه خود کسی اگر شما پیچای اون در پلتفرم های مختلف تعقیب کنید، شاید خیلی شبا هست که ایلان ماسک در دفتر کار خود، در سر کار خود روی آیین پاره میخوابه. پس دنیای امروز دنیای آگاهی، بیداری، دانایی، تلاش، سخت‌کوشی. اگر ما هر کدام زیر کم داشته باشیم از قابله دنیای نو عقب ماندیم. پس من به نوبه خود از این دو شخصیت که در این راستا قدم گذاشتن و برای فرزندان این منطقه، فرزندان قومار یک همچون مرکز را ایجاد کرده باشند، ممکن است اینا یک به اصطلاح اهداف اقتصادی هم داشته باشند، ولی ما با اونم اهداف اقتصادی که اینا دارن اینا را تحسین میکنم که در چنین شرایطی که وضعیت به اصطلاح نوسانی برای یک مهاجر و برای مردم ما وجود داره، اینا میاین ریسک میکنن و یک مقدار سرمایه گذار را به خاطر آموزش فرزندان این منطقه سرمایه گذاری میکنن. این قابل تحسین است. همه شما باید برای اینها بارک الله بگویید. کار آسانی نیست. یعنی سخت کوشی های از اینا برای اینا بار اقتصادی هم ممکنه داشته باشد، ولی اگر اینا بتونه در یک سال 100 تا فرزند منطقه را مجهز و امکاناتی که امروز در بازار کار دنیا وجود دارد، بازار آنلاین، ارزهای دیجیتالی، تریدینگ و برنامه های متنوعی وجود دارد و دیزاین های مختلفی که امروز نیاز به آموزش در اینا بیتونن تربیت کنند، به نظر ما به اندازه خیلی از
از افرادهای ثروتمند از این منطقه اینا از اونا کنن کار بیشتر و مؤثرتری را کردن. و ما از شخصیت هایی که در اینجا حضور دارن و می توانند اینا را چی ساپورت و حمایت سیاسی کنه، جناب کوهزاد صاحب یک از شخصیت های فعال، جوان پویا، دردمند و پرتلاش مردم ما است و ما این 3 سالی که اینجا هستیم کارها و خدمات ایشان را شاهد هستیم، میبینیم و همیشه پشتبانی مردم ما بوده است. از اونا تقاضا داریم که در هر عرصه باشد باید لااقل حمایت سیاسی خود از این دوستان بکنن. اگر گاهی برایشان کدام مشکلی پیش میاد مراجعه میکنن، لااقل اینا رو دیگه عرصه حمایت کنن. و همچنان شخصیت های دیگری که در هر ولو با هر بهانه لااقل حتی اگر با آمدنتون یک روز، امروز روز افتتاحه، یک روز نمزینجا اگر تر میشین یک دفعه دور میخورین در دفتر از همینا یک گلاس چای هم که میخورین همینا یک تشویق میکنین، این خودش روحیه دادن است، ایجاد یک فضای مثبت برای کسانی است که برای مردم شما کار میکنن. و تشکر میکنم باز هم از حضور همه شما مهمانان عزیز و باز هم تبریک میگم افتتاحیه این مرکز برای دوستا، برای مردم این منطقه، انشاءالله که موفق و کامگار باشه. نیست آب حیات جز دانش، نیست آب حیات جز دانش، نیست باب نجات جز دانش. هر که این آب خورد باقی ماند، چشم او در جمال ساکی ماند. اکنون از محترم کوهزاد صاحب شخصیت سیاسی مردم ما دعوت به عمل می‌آورم. با اجازه مهمانان گرامی، معززین، جوانان خواهران، اضافی یا اضافه شدن یک مرکز آموزشی جدیدی که امروز افتتاحش شد، ما تبریک میگم برای دوستانی که این تاسیس دادن و این رو میخوایم پیش ببرم. یقینا من از این شکی نیه که امروز تکنولوژی یا دوستایی که از من بیشتر گپ زدن بلشی، ما فکر کنم در خانه رسیده یعنی فقط چون اوایل است و فقط فعلا بایر است خریدار فقط همین تکنولوژی. ما گفتم که شاید تا بچه 5 ساله 6 ساله تا 10 ساله بچه ها دکترای نموره اینا متاثر داره باشد، مگر فعلا اینا فقط بچه بایر میزنه، یعنی خرید میزنه. و امیدوار هستم دوستایی که این مرکز را ایجاد کردن همون رقم که گفته شدن که مورا خریدار بو باید فقط خریدار نباشه، بو باید فروشنده باید باشه و یک از هدفی اصلی از این مراکز و امیدوار دارم که از این بعد مزید مراکز ایجاد شدن تاکه مو زمین ما خانه در محله بابا هر روز که ما برموشم طرفی آقل مرم ما یک موتورسیکل دو موتورسیکل حتما میگنم که پیش پیچگان است، چون پیچگان مرکزی مشهوره، هر کس مده پیش پیچگان میره، چی او کالا باشه، چیز نگاهی ریزه سامان باشه یا تاکت سامان باشه. مو از من 3-4 سال باقاعده این من میگنم که هر روز خود مشاهد ازی هستم که بسیار زیاد سامان در بین هزارتها و فقط محله باب را گفتم شاید شما شاهد مختلف جاهای چوک‌های دیگر باشیم که در هر چوک این خرید فروخت جاریه و امیدوار هستم که مو گفتم که این رقم مراکز اهمیت چی بخاطر ازی زیاد است که مو جو بچه بای یا خرید بیرون شدن مو بچه‌ای دادن بنزی سوسایتی بیرون کمسی را نام تو خودون شدن. من دیروز یک رفیق مسکراچی هم داد گفتم بچه‌ای که طال در کال سنتر کردن همون کال سنتر گفتم در کویته شدن نمیتونن، یعنی کویته تعرض خود را یک شاری تیار نشده که کال سنترز فعال باشد. ولی با خود من کال سنتر کانسپت شبلیش موازی نیست. از خبر استم که بچه‌ای که بیکار باشد داو 12 کم بیش کامپیوتر بلد باشد، کمپانیایی است که لازم دارد تو موری کال مای و تو خالی سوغا کنند و
و تو ایران یاد میگی تو خود یک بار کورد میخری یک کم بیش پیسه جمعی توسط بانک خود مستقیم از امیزون خرید کردن پیش سودا میکنی. از این خاطر استاد فرهنگی به این چیزایی اشاره کردن مو باید یقینا از این رای فرار اختیار نکنیم. از تکنولوژی جدید یا منفی یا مثبت اثرات داره بریزیم و بدبختانه فعلا اثرات منفی تکنولوژی به نیز زیادتر. اکثر بچه خود در دور کیل داره. بچه دیزاره شما تو خیلی چما طرفی تا می‌آید. اکثر شما می‌گویند چمای از مود چمای نسل نو یقین کو فرق نداره. شما گوید بچه تو خیر چی میشه کمی در طرفی تا کیرپکش طرف تا می‌آید. و این پیش بینی سر جای خود خو کی سروایکل پین او خمیالی شروع شده. یکی وزنی 8 ساعت یک ریسرچ بود در کراچی هر نفر در روزی 8 ساعت مسلسل موبایل توقنا. اگر موبایل تا خاص اینگل توق نکنی یعنی 2-3 کیلو وزن نه بله گردن نشته تو درست موبایل توقنی. اگر تو مسلسل توقنی 8 ساعت اگر تو توقنی پس دمانه 4-5 سال همی رقم کی ضرورت بود ازی در این کی تکنولوژی را یاد بگیریم. این نو تکنولوژی این نو بازار این نو این تمام مارکیٹنگ را نیازی ازیرم باید بفهمیم که فیزیوتراپیست هم در سوسایتی فازی بازیات لازم داره. چون یقین کن مسئله گردن و سپاینال پین و یک بلوگی نگاه کنید جلو یک بلوگ مسائل داره. ما یک مثال بسیار آسان میزنم پس اجازت میخوایم. آگاهی از این خاطر ضرورت ہے. یک نفر دیرم نموشه 1 سال پیش یک سیاست یک مسئله بود پیش از من بخیال من نزدیکم نماد فقط در واتساپ و سر مرگی ما یک نفر در فیسبوک از ما خدا بچی رفت در فرند شد و از فیملی فرند استه مرد ما میخوایم تو چون تانایی بچای تو بلی چیز و بخیال نداری بلی سر خوب کدام کس ما میخوایم ما از کینیدا میخوایم تو کمک کنم. او را تا آخر تا این حد رسنده بود اعتماد از او را گرفته بود 2 ساعت زن که تو را در ما میخوایم در کینیدا فوتویش خواسته این تیم فوتوشاپ بدو یا یک ویزا جور بدو کاری 2 دقیقه کاری 5 دقیقه برای ازی که تو باز بیدی اعتماد از او اول توسط امزی گرفته که تو ما این ترکیز تندختم اینه شده فلان فلان و ما میخوایم آخر که زیاد چی شده بود برای ازی یک جوڑا لباس و یک آیفون موبایل. آیفونی که آجکل از 5 लाख کم نیه 5-6 लाख کم نیه و یک کالای خوب یک ساعتی خوب فقط توسط اعتماد از او گرفته بود توسط که فوتوای شریک داد این نفر گفتد والله میلاله فامیلی و در فیملی فرند میگم خیلی من در فیسبوک مسبوق یک اعتماد کرده بود از اون چی که از ایرپورت رایی داد دک شرایی کرده بود. این تیم بخیال از ما کسی که از تکنولوژی بیخبره بس زود باور کنه. او که میره کارگو یک پیچیده که بلی کارگو که از بلی ایرپورت تیر میشه عکس از این چی ویدیویش میگیره شیر برس در حالتی تیر شدوه تا یک یا تا در کراچی رسنده بود. یعنی که در کراچی بیشتر گفته تو یک ما یک کم مسئله پیدا شده 50,000 روپये کسته تو ایزی پیسه تو ایزی نمبر این دو خاطر حساب کرد گفته دادیش دولار یک آیفون در 6 लाख و آیفون میشه یک کالا و گری مهمی این یک تجاره اینه بعض می رقم یک لکه اینه تجاره اینه این تا کی مطلب در کویتر مرسل تقریبا از این 4 लाख را گرفته بود وقتی که ما که تو خود در 5-6 نمبری مختلف نمبرهای پاکستان در پاکستان برو در ایزی پیسه خدا خبر خیلی پیسه بسیار آسان رایی میشه اجلا تمام از موبایل میکنه یا گو پی سی او برو 50,000 بینک لسه کسا در نمبر که رایی کنی رایی میشه. مقصد از این باید میگویم که ما او رزوبات گفتم که تو خود چه میگفتم که سر ما خیال کنم که بیشه شاف نگر خود نیمزید که اگر منبیر سر خیلی نمیم شما از جیب خودتون چیه مگر اگر سیدی بلنگ دیگه از ما فایده بمونه. مقصد می است که مو باید مو جب دیگه یاد نمیگوی که مو قصد گهرایی ازی و امی فیسبوک رو وازنی تو من یکو کمنت سم شاید در نتر دیگه زیواد یا که در اونایی که اونوش از 50-60 بال شده مگر در جدید نسل خود مو باید تیار کنیم برای
این تکنولوژی قدر به تیزی رئیسته، اینقدر به تیزی رئیسته که یقین که شاید 2 سال بعد یعنی چیزم کسا کنه جوش یا 5 سال بعد چیزی که ما گرس موش مگم نزدیم این الف بی جوش باشه، مگر برای الف بی رفتم لازم است که ما زیادی طرف الف بی بریم. و یقینا دوستایی که این مرکز را واسه هدف از نامیه این چیز را فهمیده و مو خصوصا بچای خورد نسل جوان خورد باید طرف این رقم تکنولوژی که هم دیگر را ایژوکیت کنه، دیگر هم فرم از منفی اثرات از این مو خبر باشیم و از کارهای خوبی زیاد کسته مو باید با خبر باشیم. و تشکر میکنم از دوستایی که در من منطقه یک اداره دیگر اضافه کردن. مو بالکل خدمتنا در هر صورت از اولین تبلیغات دیگر خوب حمایتی که در منطقه و چیزی که وظیفه از ما قدر هستیم علاوه ازی ما کوشش کنیم که رجحانی نسل جوان در طرف این رقم مراکز بیشتر کنیم. تشکر از شما. ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود. ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود. بی هنر گر دعوایی بیجا کند رسوا شود. هر که بر مردان حق پیوست عنوانی گرفت، قطره چون واصل به دریا شود دریا شود. و حال از استاد باهری عزیز صمیمانه تقاضا به عمل می‌آورم که تشریف آورده و سخنانشان را ایراد فرمایند. من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الصلاة والسلام علی رسول الله وعلى آله الله. اما بعد، عن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم: خیر الناس من ینفع الناس. به اجازه همه بزرگان، شخصیت‌های علمی، سیاسی و فرهنگی، از طرف خودم و از طرف همه حضار محترم حاضر در این مجلس افتتاحیه خدمت اساتید گرامی، جوانان فرهیخته و با احساس، جناب استاد جاوید هزاره و جناب استاد ساحیل تبریک عرض میکنم و از خدای متعال آرزو دارم که در خله‌های رفیع موفقیت گام بردارم. صحبت‌های ارزشمندی را از جناب استاد فرهنگ و از جناب آقای کروزاد استفاده کردیم. 3 تا نکته را بسیار کوتاه خدمت شما عرض می‌کنم. نکته اول این است که پیامبر بزرگوار اسلام می‌فرماید: خیر الناس من ینفع الناس. بهترین مردم کسی هست که بیشترین نفعش به مردم میرسد. بنابراین این یک میلاد بسیار خوب برای جامعه اسلامی است. کسی که خدمتش به جامعه اسلامی بیشتر هست یک قدر از دیگران ارزش بالاتر دارد، مخصوصا در جامعه امروزی و در شرایط فعلی که حال هوای تطور و پیشرفت و سرعت علمی را برادران ما بیان کردند. ما در شرایط عجیب قرار گرفتیم. ما از یک طرف اگر دوستان ما ناراحت نشوند در یک شهر زندگی میکنیم که مطلقاً شهر مصرفی هست، شهر با قوانین و عنعنات مصرف بسیار بالا، اما همش در غیر راه علم و دانش، اکثرا در مسائل‌های خوردن و تجمل و موضوعات دیگر و این برای جامعه هزاره آسیب‌پذیر و خطرناک است. جامعه ما نباید جامعه مصرفی باشد. همان گونه‌ای که جناب آقای کوزاد فرمایش کردن، ما باید تنها خریدار نباشیم. پول‌هایی که از بیرون به این شهر وارد می‌شود باید بیجا مصرف نشود.
در راه‌های خوب مصرف شود، مخصوصاً در راه کسب علم و دانش. اولین آیه‌ای که خدای متعال برای پیامبر فرستاده است، مردم را به دانستن، به خواندن و علم تشویق کرده است. بنابراین خواندن یک دستور الهیه، علم آموزی یک دستور الهیه، علم یاد گرفتن یک وجیبه شرعی و در عین زمان انسانی است. ما در شرایط قرار داریم که کشورهای دنیا توسط ربات گارسون‌های هتل را تعیین کردند. از امروز به بعد لشکر انسانی در جنگ‌های کشورها ضرورت نیست. ربات‌ها جنگ را پیش می‌برند. و از این روز به بعد مأمور و مدیر محاسبه در بانک‌ها وجود ندارد. خودکار همه مسائل‌ها حل می‌شود. موبایل‌های هوشمندی که در جیب همه مردم ما هست، اینا نمونه‌های دیگری از پیشرفتی. سفرهای بسیار عجیبی که در ماهواره‌ها، در کرات آسمان‌ها و در کهکشان‌ها توسط انسان شروع شده است. ما و شما در اولین کوشش هم قرار نداریم. انسان‌ها را خداوند دو تا ابزار شناخت داده. یک قوای پنجگانه است. با چشم ما می‌بینیم، با گوش ما صدا را تشخیص میدیم، مسائل قوای پنجگانه. از بدن خود ما و از خارج از دنیای خود ما سایر دنیا را با این قوای پنجگانه میشناسیم. وسیله دوم عقل است که توسط عقل مسائل‌های فلسفی، ریاضی، تکنولوژی را باید یاد بگیریم. هر دو را ما در اختیار داریم. چرا از سایر کشورها و مردم‌ها عقب مانده هستیم؟ برای اینکه نظم در زندگی ما وجود ندارد. بیشترین ساعات 24 ساعت روز ما در خواب میگذره. 8 ساعتی که بیدار هستیم در نوتروانی داخل موبایل یا در پابجی و مسائل‌های دیگه میگذره. ما در عالم تکنولوژی و علم قدم نگذاشتیم. برادران جوان، همونطوری که جناب آقای کوزاد فرمایش کردن، ما شاید نتوانیم به قدرت‌های علمی دست پیدا کنیم. سن ما، عقل ما، فکر ما شاید تقاضا نکنیم. برای شما عرض میکنم، کاری نکنید که یک روز وسایل را که کشورهای پیشرفته ساختند شما استفادهش بلد نباشید. ابزار علم دارید ولی وسیله استفاده را ندارید و او کامپیوتر است. نتیفایی که امروز افتتاح می شود، امیدواریم این خالیگاه را پر کنند. بازار جهانی امروز توسط کامپیوتر اداره می شود. سیاست دنیا توسط کامپیوتر اداره می شود. مسائل‌های تبادل نظرهای سیاستمداران توسط جلسات آنلاینی و کامپیوترها اداره می شود. پس من تقاضای من است که او پولهایی که پدران، برادران، فامیلهای ما از کشورهای دور دنیا روان میکنه همش به چاول و ترکاری و میوه مصرف نکنیم. مکتب برویم، کورس‌ها و سنترها برویم، کامپیوتر یاد بگیریم و سرمایه‌های علمی خود را بیشتر بسازیم. ما از کاروان علمی دنیا عملاً پس مانده و عقب مانده. اکثریت قاطع مردم ما در این کاروان فعلا اصلا در این جاده روان نیستند، بسیار اندک هستند، در حالی که مردم ما هیچ راه چاره‌ای ندارند برای نجاتشان جز راه علم و دانش و تکنولوژی. و یک بار دیگه در اخیر از جناب آقای استاد جاوید هزاره و جناب آقای ساحل و همه همکارانشان تشکر میکنم که این مرکز را فعال کردن و افتتاح کردن. و یک تقاضای هم که دارم است که بالاخره در قسمت یک تعداد مردمی که اکثرا
نان خوردنشون ندارن، وظیفه هم ندارن، کار هم ندارن، واقعا مسافرن و مشکل دارن، اینا را توجه داشته باشن. در کنار او فرزندان و او جوانهایی که پول دارن و فیس دادن میتونن، شاید یک دختر هزاره و یک بچه هزاره باشه که پول او رو نداشته باشن. بنابراین میگن زکات العلم نشره. شما در این قسمت هم انشاءالله توجه بکنید و تشکر میکنم از همه بزرگان، جناب استاد جعفری، محاسن سفیدان، جناب آقای کوزاد و همه عزیزانی که برای تشویق برادرای ما در این محفل تشریف آوردن و زینت بخش محفل شدن. بیشتر از این مزاحم شما نمیشوم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.